مشکل اینه که الان پولم گیر رهن اون خونه است و باید یه جای دیگه هم پیدا کنم که توش بمونم. پس قضیه جدی‌تر از این حرف هست. مینا به من گوش کن. پیرا مهمترین داستان زندگی من بود. نمیتونم این کارش کنم. اگه چیز دیگه ایم بگم دروغ گفتم. اولی اتفاقایی که توی این چند ماه افتاده، حسی که به تو دارم، حتی اتفاقی که دیشب افتاد، همش برای من واقعیه. هیچی عوض نشده. صبح بخیر. خب برای فردا قرار میذاری؟ برای من مهم نیست، مهم اینه که تو به اون حسودیت نشه. حسودیت میشه؟ چه ربطی داره؟ اگه بخوای میتونی همرام بیای. نه نه نه، راستش باید تا خونه برم لباسا رو بردارم. دیروز یکم عجله ای رفتم. کجا میخوای بخوابی؟ پیش مامان بابام. اوه، اگه مامانت مثل مامان من باشه، فاتحت خونده است. وقتی کار تموم شد میشه بهم زنگ بزنی؟ آره. خب دیگه بذار من برم. پس بعدم با تو. باش. پیر رو ازم خواست باش برم. آخه کجا بری؟ یه جایی بلده، خیلی دور از اینجا، دور از تو. گفت باید به همدیگه یه شانس دوباره بدیم و التماسم کرد. گفت داستان چندین ساله رو یه روزه نمیشه انداخت دور. و تو بهش چی گفتی؟ گفتم در موردش فکر میکنم. چرا اومدی این دور برا؟ خب مسائل خانوادگی بین خودم و همسرم. چه بد که همسر سابقت مثل تو فکر نمیکنه، ولی اگه بخوای بهش زنگ میزنم شاید جواب بده. کی گفته جواب منو نمیده ها؟ آه کارما. دومنیکو، در رابطه با قبل منم فردا میرم. فکر میکنم این برای همه بهتر باشه. خداحافظ. واقعا هیچی بهش نگفتی؟ چی باید بهش میگفتم؟ میخواست با پیرو بره، در نهایت من باید کنار میکشیدم، مگه نه؟ نه این پیچیده است. به نظرم اون کسیه که باید بره، چون تو کوتاه اومدی. حتما فکر کرده اهمیت نمیدی و اینکه هنوز به شوهرت فکر میکنی. به نظر من حق با تیتیه. دومینیکو به کلادیو حسودیش میشه، احساس ناامنی میکنه. جفتمون همینطوریم.